سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. در این ویدیو می‌خواهیم در رابطه با فواید مفید عصاره شاخ مخملی گوزن که یکی از محبوب ترین عصاره‌های مفید برای پروستات است ویدیو رو براتون تهیه کرده ایم. عصاره شاخ مخملی گوزن یکی از محبوب ترین داروها در چینه. مطالعات متعدد نشان داده که عصاره شاخ مخملی دارای اثرات بیولوژیکی است. با این حال اطلاعاتی مربوط به فعالیت ضد سرطان پروستات هم وجود داره. در این مطالعه کارشناسان هدف از این آزمایش رو به قصد مهار کردن آنتیژن اختصاصی پروستات و ژن‌های مرتبط با سلول‌های سرطان پروستات انسانی انجام دادند. در شروع ارزیابی وجود موادی در عصاره شاخ مخملی سطح آنتیژن اختصاصی پروستات رو کاهش داد. علاوه بر این داده‌ها در تست نرم افزاری ویژه این کار نشان داد که وجود عصاره شاخ مخملی فعالیت سلول‌های سرطان پروستات رو مهار می‌کنند. علاوه بر این بیان ماتریکس متاپروتئیناز و فاکتور رشد اندوتلیار عروقی نیز همراه با عصاره شاخ مخملی کاهش یافت. عصاره شاخ مخملی مهار بافت متاپروتئیناز 1 و مهار بافت متاپروتئیناز 2 رو افزایش داد. در مجموع یافته‌ها نشان می‌دهند که عصاره شاخ مخملی دارای فعالیت معکوس بر روی سلول‌های سرطان پروستاته و این اولین مطالعه عصاره شاخ مخملی است که فعالیت ضد سرطان پروستات رو نشان میده. عصاره شاخ مخملی یکی از محبوب‌ترین داروهای سنتی در چین و کره است. شاخ مخملی در آثار علم پزشکی چینی در سال 2000 ثبت شده است. اعتقاد بر اینه که عصاره شاخ مخملی دارای اثرات تقویت کننده بدن، تعدیل کننده سیستم ایمنی و ضد پیری است. کلیه‌ها رو تقویت میکنه و طحال رو پاکسازی میکنه. همینطور استخوان‌ها و مایچه‌ها رو تقویت کرده و جریان خون رو تسریع میکنه. در کشور کره به طور کلی به آن نیوکیونگ میگویند و یکی از محبوب‌ترین داروهای سنتی کره است. مزایای عصاره شاخ مخملی در طی مطالعاتی گسترده در کره حمایت میشود. مطالعات متعدد همچنین نشان داده که شاخ مخملی دارای خاصیت ضد سرطان، ضد التهاب، ضد استرس و ضد پیری است. در همین حال محققان اعتقاد دارند که از شاخ مخملی در مردان مبتلا به بیماری‌های حساس به هورمون مانند سرطان پروستات باید با مشورت دکتر انجام شود. همینطور در آزمایش دیگر برای تعیین عصاره شاخ مخملی بر عملکرد هوازی و تمرین پذیری قدرت و استقامت عضلانی 38 مرد داوطلب انتخاب شدند. به گروه اول پودر عصاره شاخ مخملی داده شد و گروه دوم دارونما مصرف کردند. در این پژوهش 10 هفته‌ای داوطلبان مورد بررسی قرار گرفتند. همه افراد از نظر سطح در گردش تستوسترون، فاکتور رشد انسولین، اریتروپویتین، توده گلبول قرمز، حجم پلاسما و حجم کل خون اندازه‌گیری شدند. علاوه بر این قدرت عضلانی استقامت هم مورد ارزیابی قرار گرفت. همه گروه‌ها به طور متساوی افزایش سطح قدرت رو نشان دادند، اما بیشترین افزایش قدرت در قسمت بازکننده ایزوکن زانو مشاهده شد و استقامت بیشتری در گروه اول نسبت به گروه دوم تشخیص داده شد. هیچ تغییری در غدد درونروی، حجم گلبول قرمز در هیچ گروهی مشاهده نشد. مطالعات آزمایشگاهی نشان داد که پیلوز، پروتئین موجود در عصاره شاخ مخملی، اثر ضد التهابی دارد. عصاره شاخ مخملی همچنین سرشار از کندروتین سولفات، کلاژن و سولفات گلوکوزامین است. خواص و ترکیبی میتونه اون رو به درمانی مفید در انواع مختلف آرتری تبدیل کنه. همینطور عصاره شاخ مخملی حاوی هورمون IGF-1 و منبع غنی از گلوپروتئینه که اعتقاد بر اینه که فواید قابل توجهی در افزایش تستوسترون، عضله‌سازی، افزایش انرژی و بهبود عملکرد عضلات کمک میکنه. عصاره شاخ مخملی یک استروئید نیست بلکه یک مکمل غذایی است. برخلاف استروئیدهای اندروژنی آنابولیک، عصاره شاخ مخملی تستوسترون مصنوعی نمی باشد
در واقع یک ماده طبیعی و یک غذای کامل است. همینطور اخیراً دانشمندان روسی در سال 1980 اثرات عصاره شاخ مخملی رو بر عملکرد ورزشکاران نخبه روسی آزمایش کردند و نتایج شگفت‌انگیزی به دست آوردند. عصاره شاخ مخملی به افزایش قدرت، حجم و توده عضلانی ورزشکاران کمک کرد و زمان ریکاوری و معالجه آنها را پس از ورزش به سرعت بهبود بخشید. عصاره شاخ مخملی به صورت کپسول یک محصول غذایی است. مواد مغذی آن در 24 تا 72 ساعت در بدن حذف شده و مانند هر غذای دیگری دفع می شود. این عصاره در بدن نمیماند و راهی برای تشخیص آن در بدن وجود ندارد. اسپری عصاره شاخ مخملی ساخت نیوزلند سرشار از IGF-1 طبیعی است. این مکمل اسپری را میتوان 2 بار در روز استفاده کرد. به طور ایدئال اول صبح پس از بیدار شدن از خواب و شب قبل از رفتن به رخت خواب. در حال حاضر هیچ عوارض جانبی خطرناک شناخته شده ای از مصرف مکمل مخملی شاخ گوز وجود نداره، اما ممکنه علائم خفیفی شامل سردرد، درد مفاصل یا تورم و سطح قند پایین خون در فرد ظاهر بشه. عصاره شاخ مخملی به دلیل مواد مغذی موجود در آن به طور طبیعی سطح قند خون رو کاهش میده که باعث میشه مصرف کننده احساس خستگی کنه. بنابراین مصرف این مکمل مغذی همراه با غذا به خصوص وعده‌های غذایی کامل ضروری است تا به معده آسیب نرساند. همچنین این عصاره رو میتونید به روش زیر هم استفاده کنید. یک قطره از این عصاره رو به مدت 60 تا 90 ثانیه زیر زبان نگه دارید و سپس عصاره را ببلعید. انجام این کار باعث میشه که هضم در دهان شروع شود و عصاره در چند مرحله فعال میشه. این روش که هضم عصاره از طریق دهان و گلو نامیده میشه وارد بدن میشود. همینطور نگه داشتن عصاره در دهان باعث جذب بهتر آن میشود. این عصاره را میتوانید همراه با آب هم مصرف کنید، بدین صورت که یک قطره عصاره رو با قطره چکان در 2 تا 4 اونس آب زیر 120 درجه فارنهایت ریخته و مصرف کنید. دوستان از شما تشکر میکنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. لطفاً این ویدیو رو لایک کنید، اونو با دیگران به اشتراک بگذارید و همینطور از دیگر ویدیوهای ما هم دیدن بکنید و خوشحال میشیم که نظریات و تجربیات خودتون رو در پایین این ویدیو برامون بنویسید. فراموش نکنید زنگوله رو فعال کنید تا اولین کسی باشید که ویدیوهای ما رو دریافت و تماشا میکنید. امیدواریم که همیشه شاد و سلامت باشید.